سلام به کانال زنگ آشپزی خوش اومدید. بریم با هم طرز تهیه این دسر زیبا و خوشمزه و پرطرفدار رو ببینیم. دسر پاناکوتا خیلی خوشمزه است و درست کردنش هم خیلی راحته. پس با من همراه باشین تا آموزشش رو ببینیم. مواد لازم: شیر 3 لیوان یا 3 پیمانه، آب جوش 1.5 لیوان، شکر 1 لیوان که میتونید کم و زیادش کنید، خامه صبحانه 300 گرم، پودر ژلاتین 3 قاشق غذاخوری یا 3 پاکت ژلاتین، 1 بسته ژله توت فرنگی یا ژله با هر طعم و رنگی که دوست داشتین که ترجیحاً بهتر که ژلتون شیرین باشه. وانیل نوک قاشق چایخوری که اگه از وانیل شکردار استفاده میکنین 1 پاکت وانیل هم میتونین استفاده کنین. و آب سرد حدود 1/3 لیوان. خب برای شروع اول بریم سراغ ژلاتین. داخل یه ظرف حدوداً 1/3 لیوان آب سرد میریزیم و پودر ژلاتین رو روی سطح آب سرد میپاشیم. نیازی نیست که همش بزنیم. من یه مقدار دیگه بهش آب سرد اضافه میکنم و اجازه میدم که حدود 5 دقیقه به همین شکل بمونه تا بعد 5 دقیقه دونه های ژلاتین باز شن و اسفنجی شن. این کار باعث میشه ژلاتین حین آب شدن شفافتر و یه دست‌تر شه. بعد حدوداً 5 دقیقه ببینی ژلاتین به چه حالتی در اومده، کاملا اسفنجی شده. حالا باید ژلاتین رو بذاریم رو بخار آب در حال جوش و کمی هم بزنیم تا ژلاتین حل شه و شفاف و یه دست شه. من میریزمش داخل یک کاسه بزرگتر که راحت تر بتونم همش بزنم و سریعتر حل شه. میتونید برای این کار از بخار کتری هم استفاده کنین و کاسه رو بذارین رو کتری تا با بخار آب ژلاتینتون حل شه. میبینین خیلی سریع ژلاتین حل شد و شفاف و یه دست شده. حالا فعلا میذارمش کنار. حالا داخل یه ظرف خامه صبحانه رو میریزم. کمی همش میزنم که یه دست شه. حالا شکر رو بهش اضافه میکنم. و دوباره کمی هم میزنم که یه دست شه خامه و بعدم با شیر بهتر مخلوط شه و موادم یه دست تر شه. خب حالا 1 لیوان شیر رو اضافه میکنم و دوباره کمی همش میزنم. و حالا 2 لیوان شیرم بهش اضافه میکنم. برای درست کردن این دسر اگه از شیر پرچرب استفاده کنی خیلی خوشمزه تر میشه دسرتون. حالا قابلمه رو میذارم رو حرارت ملایم و مواد رو مدام هم میزنم تا موادم کاملا با هم مخلوط شن و شکر خوب حل شه و خامه و شیر و شکر کاملا یه دست شن. فقط حواستون باشه که ما نمیخوایم موادمون بجوشه، میخوایم که کمی داغ شه و همه مواد خوب با هم مخلوط شن. اگه دماش در حدی باشه که بتونین یه چند ثانیه انگشتتون رو داخلش نگه دارین کافیه و اصلا نیازی به جوشیدن نیست و نباید اجازه بدیم که شروع به جوشیدن کنه. وقتی موادمون گرم شد بهش وانیل اضافه میکنیم و مخلوطش میکنیم. خب بعد اینکه وانیلم خوب مخلوط شد و موادمون کاملا یه دست شد، قبل اینکه شروع به جوشیدن کنه حرارت رو خاموش میکنیم. ژلاتین حل شده رو بهش اضافه میکنیم. و خوب هم میزنیم که ژلاتین کاملا مخلوط شه. خب الان مایه پاناکوتای ما آماده است. اجازه میدیم که به دمای محیط برسه و بعد ازش استفاده میکنیم.
خب برای درست کردن این دسر من میخوام از یه قالب سیلیکونی استفاده کنم که روش یه قدی داره که میخوام داخلش ژله بریزم. داخل قالبم هم یه لایه از پاناکوتا میریزم و یه لایه ژله و دوباره یه لایه پاناکوتا. اگه شما هم مثل من از قالب سیلیکونی استفاده میکنین حتما بذارینش روی سینی یا یه ظرفی که راحت تر بتونین جابجاش کنین تا دسرتون خراب نشه. تا موادمون آماده شه من قالبمو حدود نیم ساعت گذاشتم داخل فریزر تا خنک شه، چون خنک بودنش تاثیر خوبی رو گرفتن دسر داره و بعد آماده شدن خیلی راحت تر میتونین دسرتون رو برگردونین. حالا چرب میکنمش که مطمئن شم دسرم راحت ازش جدا میشه. البته نیازی به زیاد چرب کردنش نیست، چون داخل مواد دسرمون از خامه استفاده کردیم و خیلی راحت از قالب جدا میشه. الان مایه دسر من کاملا سرد شد و به دمای محیط رسیده. حالا نصفش رو میریزم داخل قالب. اگه موادتون خوب یه دست نشده یا کف زیادی داره میتونین از صافی رد کنی که کفش گرفته شه و کاملا یه دست شه. خب حالا حدود 30 الی 40 دقیقه میذارمش داخل یخچال بمونه تا کمی خودش رو بگیره و سطحش ببنده تا بتونم لایه بعدی رو بریزم. برای لایه بعدی من میخوام از پودر ژله استفاده کنم که برای درست کردن یه بسته ژله از 1.5 لیوان آب جوش استفاده میکنم. یه قاشق از پودر ژله رو میذارم کنار تا بعد آماده شدن دسرمون برای اون قسمت گودی که داشتیم ازش استفاده کنم. حالا باقی مونده پودر ژله رو با 1.5 لیوان آب جوش مخلوط میکنم. اگه دقت کنی یه سری از ذرات ژله داخل آب باقی موندن و حل نشدن. اینم به همون روشی که پودر ژلاتین رو حل کردیم میذارم رو بخار آب تا دونه های ژله کاملا حل شن و یه دست و شفاف شه ژلمون. خب من پودر ژله رو با حرارت غیر مستقیم کاملا حل کردم. این کار باعث میشه که ژله خیلی راحت تر از قالب جدا شه و شفافتر و یه دست‌تر شه. حالا میذارمش کنار و اجازه میدم که کاملا خنک شه. خب بعد حدوداً 40 دقیقه دسرمون تقریبا خودشو گرفته و نیم بند شده. اگه خیلی رو انگشتتون رو روی سطحش بزنی میبینی که یه حالت چسبنده داره. حالا خیلی آروم کم کم یه لایه از ژله رو میریزیم رو دسرمون. حواستون باشه که حتما اجازه بدین که ژله کاملا خنک شه و بعد روی دسرتون بریزین، چون ژله کم باعث میشه که لایه زیری آب شه و لایه ها با هم مخلوط شن. خب من الان ژله رو ریختم. حالا میذارم حدود 40 دقیقه دیگه داخل یخچال بمونه تا ژله نیم بند شه. یه نکته‌ای هم در مورد مواد باقی مونده پاناکوتا بگم. اگه دمای محیطتون سرد و احساس کردین که موادتون بیرون یخچال کمی سفت شد و احتمال داره خودشو بگیره، میتونین مثل من بذارینش داخل آب گرم و هر از گاهی همش بزنین تا نبنده. همچنین میتونین بزنین رو کتری تا با حرارت غیر مستقیم گرم بمونه و هر وقت که لازمش داشتین بزنین کنار تا سرد شه و بعد ازش استفاده کنین. خب الان لایه ژله نیم بند شده و یه حالت چسبنده داره. نمیذارم دیگه بیشتر از این خودشو بگیره، چون اگه کامل ببنده لایه بعدی که میدیم روش بعد آماده شدن خوب به هم نمیچسبن و وقتی که میخوایم برگردونیم لایه ها از هم جدا میشن. حالا دسر پاناکوتا رو که کاملا سرد شده میریزم رو ژله. حتما بذارین که کاملا سرد شه و خیلی آروم و با احتیاط این لایه رو بریزین، چون احتمال داره لایه زیری رو خراب کنه و آب شه ژلمون. خب اینم از آخرین لایه. حالا دیگه میذارم 6 ساعت داخل یخچال بمونه تا لایه ها خوب به هم بچسبن و دسر خوب خودشو بگیره تا راحت تر بتونیم از قالب خارجش کنیم. زمان بستن مواد داخل یخچال بستگی به یخچالتون داره، اما اگه میخوایم مطمئن شین که دسر خوب خودشو گرفته بذارین حداقل 6 ساعت داخل یخچال بمونه. خب بعد 6 ساعت دسرمون خوب خودشو گرفته و آماده است. خیلی آروم دور تا دور دسر رو از قالب جدا میکنم. میبینین چقدر راحت از قالب جدا میشه؟ اگه احساس کردین که چسبیده میتونین با یک کارد دور تا دور دسر رو از قالب جدا کنین.
خب حالا ظرف رو کمی خیس میکنم تا بعد اینکه دسر رو برگردوندم بتونم داخل ظرف راحت جابجاش کنم. اینم از دسر زیبای ما، هم خیلی خوشرنگ و هم خیلی خوشمزه است. حالا کافیه که این قسمت خالی رو با ژله پر کنیم. یه قاشق پودر ژله‌ای رو که نگه داشتیم با حدوداً 5 قاشق آب جوش مخلوط میکنیم و به روش بنماری میذاریم که کاملا شفاف و یه دست شد. خب من پودر ژله رو حلش کردم، میذارم که کاملا خنک شد، بعد میریزمش تو گودی دسرم. حواستون باشه که توی این مرحله هم ژله باید سرد باشه و اصلا گرم نباشه، چون اگه گرم باشه باعث میشه که دسرتون آب شه. خب من دسر رو میذارم داخل یخچال و بعد بقیه ژله رو میریزم که تکون نخوره و راحت تر بتونم پرش کنم، چون اگه الان پرش کنم دیگه نمیتونم راحت جابجاش کنم و بذارمش توی یخچال. خب اینم از دسر زیبا و خوشرنگ و خوشمزه ما. شما هم میتونین با هر شکل و رنگی که دوست داشتین درستش کنین و از خوردنش لذت ببرین. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدید گذاشتم با خبر بشین.